برای ساخت لیبل وارد نرم افزار اینشات میشیم. روی قسمت عکس ضربه میزنیم. جدید، یه پروژه جدید عکس خالی انتخاب میکنیم. سایزش هم حالا روی 1:1 میذاریم. بعد این قسمته که برش یا عکس دوتا آدمک رو میزنیم که پس زمینه کار حذف بشه. تیکشو میزنیم. بعد از قسمت تی یه نقطه میذاریم. نکته‌ای که مهمه بعد توجه کنیم، حالا من رنگ عوض میکنم که متوجه بشیم. مثلا رنگ متنمو قرمز میذارم، توی قسمت برچسبم باید همون قرمز رو انتخاب کنم تا این دوتا یکی باشه. بعد دوباره روی این قسمت ضربه میزنم. حالا یا چند تا نقطه یا چند تا فاصله، اینجوری فرق نمیکنه، میزنیم تا این برچسب برامون ایجاد کنه. بعد اینو تیکشو میزنم این قسمت. دوباره توی تی ضربه میزنم رو قسمت تکست. یه نقطه میذارم. این دفعه میخوام رنگش با اون متفاوت باشه. حالا مثلا این رنگین برچسبم هم همین رنگ انتخاب میکنم، با یه مدل فرم برچسبم فرق داشته باشه. همون رنگ رو انتخاب میکنم. تو این قسمت یا نقطه یا فاصله فرقی نمیکنه. به این شکل. بعد اینو بزرگش میکنم. اینم به این شکل. روی کارم قرار میدم. ذخیره‌اش میکنم. بعد حالا مثلا رو هر عکسی که بخوایم کاور یا برچسب چیزی روش داشته باشیم. بعد حالا هر عکس مورد نظرم، حالا این عکس مناسبش نیست، من همینطوری انتخاب کردم. از قسمت PIP که بریم، اون برچسبایی که با هم درست کردیم و بذاریم. متنی چیزی میخوایم میتونیم روش بنویسیم به این شکل. آموزش تولید محتوا با گوشی. monahadavi.ir